سلام، من نیلوفرم. امروز 8/1402 است و اومدیم که با هم مجموعه کاخ گلستان رو ببینیم. کاخ گلستان به قصر گلستان یا ارگ سلطنتی تهران هم شناخته شده. این کاخ شامل قسمت‌های مختلفی از جمله ایوان تخت مرمر، کاخ سلام، کاخ برلیان، کاخ الماس، کاخ آینه، شمس العماره، خلوت همایونی و خیلی قسمت‌های دیگه‌ای رو شامل میشه. این کاخ به دهه‌ها قبل از دوره قاجار برمیگرده، یعنی در واقع میشه گفت 440 سال تاریخ و تمدن رو با خودش همراه داشته. کاخ گلستان به دهه‌ها قبل از دوره قاجار برمیگرده. مساحت کل کاخ الان 4.5 هکتار هست که این در واقع 1/10 وسعت اولیه‌اش بوده. توی این کاخ پادشاهایی مثل آقا محمد خان، فتح علی شاه، ناصرالدین شاه، مظفرالدین شاه و احمد شاه حکومت می‌کردن که در موردشون براتون میگم. کاخ گلستان رو تاریخ نویسا به دوره شاه عباس صفوی نسبت میدن، اما مهمترین دوره تاریخی اون زمانی هست که آقا محمد خان قاجار حکومت خاندان زند رو شکست داد و سال 1210 هجری قمری تاجگذاری کرد و تهران رو به عنوان پایتخت انتخاب کرد که این موضوع اهمیت ویژه‌ای به ارگ سلطنتی گلستان داد. اما اینکه چطور ایوانی که به دستور کریم خان داشت ساخته میشد به تهران اومد و چطور تخت مرمر برای اون ساخته شد و بیاین تا با هم ببینیم و براتون داستانش رو بگم. بذارید اول براتون از دوره‌ای بگم که تخت این ایوان ساخته شد. یعنی وقتی که بعد از آقا محمد خان از خاندان قاجار فتح علی شاه قاجار به پادشاهی رسید. توی اون دوره برای ایوان تخت مرمر که توی دوره آقا محمد خان ساخت ایوانش انجام شده بود، اتفاقهای خیلی مهمی افتاد. چون فتح علی شاه قاجار سال 1220 هجری شمسی به حرفه‌ای ترین سنگ تراش‌ها و حجارهای اصفهان دستور داد با استفاده از بهترین سنگ‌های زرد مرمر یزد یه تخت سنگی بسازن و برای همیشه تخت رو وسط ایوان بذارنش، چون که میخواست با این کارش از جابجا کردن تخت طاووس جلوگیری کنه. طرح تخت مرمر رو اوستا میرزا بابای شیرازی که نقاش دربار قاجار بود انجام داد و از تخت سلیمان نبی ایده گرفت. ارتفاع تخت از سطح زمین تقریباً 1 متر هست و از 66 قطعه سنگ مرمر کوچیک و بزرگ ساخته شده. سنگ تراشا تخت مرمر رو به صورت سکوی دیواردار ساختن که روی دوش پریا و دیوان قرار گرفته.
آقا محمد خان قاجار باید بگم که سال 1171 هجری شمسی، یعنی زمانی که شیراز رو تصاحب کرد، دستور داد که قصر وکیل رو کاملا ویران کنن و آثار این قصر رو به تهران ببرن و آثاری که به تهران و ایوان دیوانخانه بردن اولی ستون مرمرین بود که از سنگ‌های معدن شیراز ساخته شده بود و دومی در خاتم بی‌نظیری که اثر استاد محمد جعفر خاتمساز شیرازی بود. آقا محمد خان قاجار یه مدتی که از پادشاهیش گذشت دستور داد مصالحی که برای ساخت و ساز و نقاشی بنای ایوان مرمر لازم هست رو از شیراز به تهران بیارن و کار ساخت و ساز بنا رو اینجا تموم کنن. به همین دلیل ایوان مرمر از نظر تاریخ نویسا قدیمی ترین بنای کاخ گلستان به حساب میاد. یکی از مهمترین کارهایی که توی این ایوان انجام می شده برگزاری جشن‌های مختلف اونجا بوده. اما اینجا رو در خصوص مراسم سلام و دعوت از همه اقشار جامعه در نظر گرفته بودن. ولی خب جشن‌های سال نو و مراسم‌های دیگه هم اینجا برگزار می شده و یکی از مهمترین مراسم‌های این تخت و ایوان برگزاری مراسم تاجگذاری رضاخان پهلوی بود. وقتی که آقا محمد خان قاجار اطراف شیراز مشغول شکار بود، از عمش میشنوه که پادشاه زند مریض هست و اصلا وقت رو تلف نمیکنه و سریع به تهران میره و شرایط رو برای سلطنت آماده میکنه. همون موقع توی شیراز کریم خان زند فوت کرده بود و لطف علی خان زند تازه به جای اون نشسته بود. محمد خان بعد از اینکه در تهران قدرت رو به دست گرفت سریع به شیراز رفت و لطف علی خان زند رو از تخت پایین کشید که بهتر بیشتر از این در مورد داستان دلخراش و غم انگیزش براتون نگم. در نهایت یه مدتی که از سر و صدا و شلوغی های این اتفاق گذشت، آقا محمد خان قاجار به شیراز سفر کرد و توی اون سفر یاد کینش از خاندان زند افتاد. دستور داد که قبر کریم خان زند رو که توی باغ نظر شیراز هست بشکافن و استخونهایی که ازش باقی مونده به تهران بیارن و دقیقاً زیر همین پله های کریم خانی دفن کنن.
بعد از اون آقا محمد خان هر وقت که از پله های کریم خانی میگذشت با عصاش چند ضربه‌ای به اون پله ها میزد که شاید اینجوری به کریم خان زند بی احترامی کرده باشه و یک ذره از نفرتش رو تخلیه کنه. اما همین که دوره سلطنت خاندان قاجار تموم شد و رضا شاه به سلطنت رسید و دوره حکومت پهلوی شروع شد، وقتی که رضا شاه از این موضوع باخبر شد دستور داد استخوان‌های کریم خان رو از اون پله ها در بیارن و با احترام در قم دفن کنن و این کارش باعث شد که خانواده زند بسیار خوشحال بشن. حالا اگه شما داستان کینه خانمان برانداز خاندان قاجار و زند رو میدونید یا اگه میدونید اون پسری که توسط نادرشاه اخته شده بود کی هست رو برام توی کامنت ها بنویسید. لایک و شیر و سابسکرایب یادتون نره و بنویسید دوست دارید جای بعدی که با هم میبینیم کجا باشه.